درود بر همه عزیزان، خوش اومدید به کانال من مریداتم بافتنی. قراره با هم آموزش بافت این پترن بسیار زیبا رو داشته باشیم که فقط از 10 رش تشکیل شده به همراه نقشه. این قسمت روی کار هست و این قسمت پشت کار. بافت ما تعدادونه‌ای که باید براش سر بندازیم باید 10 تا 10 تا باشه، به اضافه 4 تا دونه در انتهای کار. یعنی ما 10 تا 10 تا که مدل رو اجرا کردیم و حالا بهتون نشون میدم با گذاشتن مارکر که چطور متوجه بشید. و در انتهای کار 4 تا دونه اضافه تر و 2 تا دونه هم برای ابتدا و انتهای کار. من الان 2 تا 10 تا 20 تا که مدلم رو اجرا کردم و 4 تا دونه اضافه تر برای انتهای کار و 2 تا دونه هم که برای ابتدا و انتها. در واقع من 26 تا دونه داخل میل سر انداختم. بریم با هم آموزشش رو ببینیم. برای بافتش طبق نقشه خطوط عمودی، یعنی خطهای به این شکل از بالا به پایین میشه به زیر، و خطوط افقی یعنی به این شکل خط صاف میشه به رو. من الان اینجا 2 تا 10 تا میشه 20 تا، 24 تا و 2 تا دونه برای ابتدا و انتهای کار سر انداختم. میام در ابتدای کار دونه حاشیه رو میبافم، طبق نقشه 4 تا دونه به زیر میبافم. بدون حاشیه کاری ندارم. حالا 6 تا دونه به زیر. 1 2 3 4 5 و 6. مارکر رو میذارم، میرم رو 10 تای بعدی. دوباره 4 تا دونه به زیر میبافم، 3 و 4 و 6 تا دونه به زیر. 1 2 3 4 5 و 6. 4 تا دونه آخر هم به رو بافته میشه. پس ما اگه 10 تای دیگه هم داشتیم باز به همین شکل میبافیم. 2 3 و 4 و این هم دونه حاشیه. رج 2 رج پشت کار، دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. دونه های زیر به زیر و دونه های رو به رو بافته میشه. به این شکل ادامه میدم. در رج 3 دونه حاشیه رو بر میدارم. 1 2 3 4 تا دونه به زیر به رو میبافم، 1 دونه به زیر میبافم. حالا اینجا ما باید 2 تا یکی انجام بدیم. 2 تا یکیمون جهت دونم به این شکل، این رو میبافم و حالا دونه اول رو از روی دونه دوم ردش میکنم. ژوته یو ژوته است، یه ژوته دیگه که به حالت فلش بالاشه، یعنی یه ژوته دیگه باید بندازم. حالا میام 2 تا یکی انجام میدم، دوباره جهت دونه هام رو عکس میکنم و به این شکل دونه ها یکی میشه، میلم هدایت میشه سمت راست و 1 دونه به زیر. دوباره میرم 10 تای بعدی، هر 10 تایی که داشتیم باز به همین شکل میبافم. 4 تا دونه به روم رو میبافم. حالا 1 دونه به زیر، دوباره 2 تا یکی جهت اولی رو تغییر میدم به این شکل، دونه دوم رو میبافم و دونه اول رو از روی دونه دوم رد میکنم. 2 تا دونه ژوته میندازم، جهت این 2 تا دونه رو برعکس میکنم، میخوام میلم هدایت بشه سمت راست و 2 تا یکی و 1 دونه به زیر، مارکر رو بر میدارم، 4 تا دونه به زیر رو میبافم و این هم که دونه حاشیه.
میان 4 تا دونه برو رو میبافم و کار به این شکل در میاد. در رج 4 دونه حاشیه رو بر میدارم، 1 2 3 4 تا دونه به زیر میبافم، مارکر رو بر میدارم، 2 تا دونه به رو میبافم، میرسم به این 2 تا ژوته. ژوته اول رو به رو میبافم، حالا اینو ردش میکنم و 2 تا دونه به رو و 4 تا دونه به زیر میبافم. دوباره مارکر رو بر میدارم، 2 تا دونه به رو میبافم، میرسم به ژوته اول رو به رو میبافم، حالا اینو آزادش میکنم، 2 تا دونه به رو، 4 تا دونه به زیر و این هم که دونه حاشیه. ببینید کار رو. در رج 5 دونه حاشیه رو بر میدارم و 4 تا دونه به رو میبافم، 3 تا دونه به زیر میبافم. ببینید الان تعداد دونه های من 2 4 6 8 9 تاست. برای اینکه اضافه بکنم دونه که بشه 10 تا، بعد از اینکه این بافت ژوته رو انجام دادم، ببینید الان اینجا 2 تاست. میام این اولی رو به این شکل میگیرم، میارم سر میل و به زیر میبافم و به این شکل 2 تا دونه به زیر رو میبافم. دوباره 1 2 3 4 1 2 3 تا دونه به زیر که ژوتم هم هست. حالا میام این قسمت به این شکل میگیرم و به زیر میبافم و دوباره 2 تا دونه به زیر و 4 تا دونه به روی آخر کار و این هم که دونه حاشیه. به این شکل. رج 6 هم کل دونه ها رو به همون شکلی که میبینم طبق نقشم که هستش میبافم. دوباره رج 7 به همون شکلی که میبینم میبافم. دونه حاشیه رو بر میدارم، 1 2 3 4 تا دونه به رو و 6 تا دونه به زیر میبافم. دوباره همین کار رو تکرار میکنم. رج 8 هم باز به همون شکلی که میبینم میبافم رج پشت کار. در رج 9 دونه حاشیه رو بر میدارم، حالا 2 تا دونه باید یکی کنم به رو، پس این 2 تا دونه رو به رو یکی میکنم، 1 2 تا ژوته، دوباره 2 تا دونه به رو یکی میکنم. حالا ببینید میرسم به این 6 تا دونه به زیر، باید پیچ بدم، میام 3 تای اول رو میام روی میل کمکی به این شکل نگه میدارم، اول میام 3 تای دوم رو میبافم، حالا میام این 3 تا رو میارم روی میل و حالا 3 تا دونه رو به زیر میبافم به این شکل. دوباره میام مارکر رو بر میدارم، 2 تا دونه به رو، 1 2 تا دونه ژوته، دوباره 2 تا یکی به رو، میرسم به این 6 تا. حالا اگه از میل کمکی هم نخواین استفاده کنی، 3 تای اول رو میدم به میل سمت راست، اول میام 3 تای دوم رو میبافم، حالا میام 3 تای اول رو به این شکل میگیرم، اینو رو خارج میکنم، 3 تای دوم رو اول و حالا 3 تای اول رو میبافم به این شکل. 2 مدل رو بهتون گفتم. حالا
دوباره مارکر رو بر میدارم، 2 تا دونه به رو، 2 تا دونه به زیر، ببینی ژوته و حالا 2 تا یکی به رو و این هم که دونه حاشیه. این هم از رجه 9. رجه 10 هم دونه حاشیه رو برمیدارم، دونه اول به زیر، میرسم به این 2 تا ژوته. ژوته اول رو به زیر میبافم، ژوته بعد رو به رو میبافم و این دونه هم که به زیر بافته میشه. حالا میام به این شکل مارکر رو برمیدارم، 1 2 3 4 5 و 6. دونه به زیر، 1 دونه دیگه به زیر از ژوته اول رو میبافم، ژوته دوم رو به رو میبافم و این هم دونه به زیر. مارکر رو بر میدارم و دوباره 1 2 3 4 5 و 6. دونه به زیر، ژوته اول به زیر بافته میشه، بعدی به رو بافته میشه، دوباره دونه به زیر بافته میشه و این هم که دونه حاشیه. به این شکل. حالا دوباره از رج 1 بافت ما شروع میشه و 10 رج به 10 رج بافت ما تکرار میشه.